با درود فراوان به قسمت 12 و آخرین قسمت از این مجموعه آموزش‌های آنلاین ویفاکس کالج خوش اومدید. خب ما توی این دوره سعی کردیم یه سری مطالبی رو از بیس و پایه برای کسایی که حالا مخاطب ما هستن و میخوان از صفر شروع بکنن به آموزش، همه مطالب رو سعی کردیم کاور بکنیم و خیلی از مطالب به صورت خلاصه و مفید ارائه داده شد تو این دوره و امیدوارم که نهایت استفاده رو ازش کرده باشیم. که حالا امروز میخوایم یک جمع‌بندی کلی داشته باشیم از صحبت‌هایی که شد و اینکه چجوری میتونیم به مرحله آخر یعنی کسب سود برسیم، که حالا روش‌های مختلفی داره. کار کردن با حساب‌های ریل هستش، اکانتایی که شخصی خودتون در واقع سرمایه تزریق میکنید، حالا حساب‌های پراپی که میتونید استفاده بکنید، که همه این زمینه‌ها رو ما فراهم کردیم که میتونید از حساب‌های پراپ استفاده بکنید که ریسک پایینی داره، ولی خب هر نوع حسابی یک مزایا و معایبی داره که باید بهش خیلی توجه بکنید. خب استراتژی ها رو اگه دنبال کرده باشین، ما خیلی خلاصه و در واقع سعی کردیم مختصر و مفید در موردشون صحبت بکنیم و در واقع کسب سود از بازار، یعنی که خب هدف اصلی ما اینه که از بازار کسب سود بکنیم با یک استراتژی، بستگی به استمرار و تلاش شما داره که باید به این نکته خیلی توجه بکنید و اینکه بهترین استادها هم بیان بر شما آموزش بدن. هیچ موقع بر شما در واقع کسب سود نمیشه تا زمانی که خودتون برید تو ریل و بتونید ریاکشن های درستی داشته باشین، چه از حوزه حالا روانشناسی باید خودتون رو در واقع کنترل بکنید، مدیریت سرمایه خیلی مهمه و حالا یه پلن معاملاتی که باید برای خودتون داشته باشین که این سزل خیلی مهمه. پس یکیش روانشناسی، یکیش موضوع مدیریت سرمایه و یک در واقع پلن برای ترید که این خیلی مهمه و باید هر سزل باید رعایت بشه که توی هر کدوم از این حوزه باید مسلط باشین تا بتونید به کسب سود برسین. حالا یه نکته جمع‌بندی را هم روی صفحه دارم که میخوام باهاتون به اشتراک بذارم و امیدوارم که با تلاش مستمر بتونید به مرحله‌ای برسید که با استراتژی ها کسب سود بکنید. پس با ما روی صفحه همراه باشید. باز هم طبق صحبتی که کردیم، ما در مورد دو تا استراتژی صحبت کردیم که یکیش استراتژی ترید از ناحیه‌ای به ناحیه دیگه هستش و گرفتن یه سری تاییدیه‌ها ازش بود که میتونستیم از ابرهای کمایی استفاده بکنیم تا بتونیم ضریب اطمینان اون معامله‌مون رو بالا ببریم. برای مثال ما جفت ارز پوند دلار رو داریم که یک ناحیه‌ای برای ما تشکیل داده و ما با توجه به تاییدیه‌هایی که حالا اگه براتون بخوام حذف بکنم، تاییدیه هایی که از ابرهای کمایی میگیریم، این منطقی که هستش، میتونیم در واقع پیش بینی بکنیم که قیمت میتونه در واقع برگرده، یعنی ساختار برگشتی تشکیل داده و میتونه ادامه حرکت به سمت بالا رو داشته باشه به تارگت هایی که میتونیم منطقی فکر بکنیم. خب در واقع اون بنچمارک ها خیلی مهمه و باید به بنچمارک هایی که تشکیل میشه تو بازار خیلی توجه بکنیم، چرا که در واقع میتونه منطقه های حمایتی و مقاومتی خیلی معتبری رو برای ما درست بکنه که در واقع تو تایم فریم های پایین تر و با تاییدیه هایی که ما توی تایم فریم 5 دقیقه هم میتونیم بگیریم، میتونیم نقطه ورودهایی رو داشته باشیم که در واقع سیف هستن و با ضریب اطمینان بالایی میتونیم این مناطق رو ترید بکنیم. خب این هم یک نمونه در واقع معامله‌ای بود که میتونستین داشته باشین. ولی خب یه نکته که خیلی مهمه و باید بهش توجه بکنید این که قبل از ورود به معامله، زمانی که یک تحلیلی شما دارین و تحلیل شما فیل نمیشه و موفق میشه و منجر به معامله میشه، قبل شما باید به اون میزان ریسکی که داره در واقع خیلی توجه بکنید. یعنی سعی بکنید میزان ریسک پذیریتون رو خیلی بالا ببرید و در عین حال باید مدیریت سرمایه خیلی بالایی داشته باشین که بتونید خودتون مسلط بشین تا بازار و هیجانایی که توش هسته شما رو تحت تاثیرتون قرار نده و منجر نشه که اتفاقایی که حالا رفتارهایی که خیلی غیر معقول هستن براتون پیش بیاد.
نکته خیلی مهمش همینه و زمانی که میخواین وارد معامله بشین باید اون استاپ لاستون رو در وهله اول تعیین بکنید. اینکه من چند درصد دارم تو معامله ریسک میکنم، کل اکانت من چقدره و چند درصدش رو تو یک روز میخوام ریسک بکنم. یه سری سوالایی هست که باید از خودتون بپرسین. خب من امروز چند درصد حق در واقع استاپ خوردن دارم و اینا رو توی چند تا معامله تقسیم میکنم. اگه بخواین 1% در کل ریسک بکنید باید اینو تصمیم رو بگیرین که ریسک معامله شما چند درصد باید باشه. بعضیا میان خب 2.5% ریسک میکنن، بعضیا میان 4 تا در واقع 1/4% ریسک میکنن که خب حالا همه اینها بستگی به مدیریت سرمایه شما داره و به این نکته باید خیلی توجه بکنید. حالا در مورد جفت ارزها و رفتاری که جفت ارزها دارن باید به این نکته اشاره بکنم که خب ریسک جفت ارزها به نسبت طلا و شاخص‌ها خیلی پایینه، چرا که خب پیف ولیو این چارت ها نسبت به چارت هایی که خب مثل شاخص طلا و شاخص های صنعتی که ما تو آمریکا داریم به عنوان مثال، مثل شاخص داو جونز، شاخص S&P، نزدک، پیف ولیوهای پایینتری دارن و در عین حال ریسک پذیریشون ریسک هایی که تو معامله میتونه برای شما پیش بیاد خیلی پایینتر هستش. به خاطر همینه که سعی بکنید زمانی که حالا تازه شروع کردین بیشتر با جفت ارزها برین جلو. جفت ارزهای ماژور خب خیلی میتونن رفتارهای منطقی داشته باشن، مثل پوند دلار، در واقع یورو یو اس دی و چارت هایی که داریم و خیلی منطقی رفتار میکنن و میتونن معامله های بسیار سیفی رو برای شما داشته باشن. یه چند تا مثال داریم در مورد شاخص هایی که داریم. شاخص نزدک رو داریم که خب پیف ولیو بالایی داره و حرکت های در واقع شارپی رو انجام میده که حالا زمانی که تسلطتون بالا رفت میتونید از این چارت ها هم استفاده بکنید برای اینکه خب در واقع ناحیه های معتبر حمایتی و مقاومتی رو داشته باشیم. یه چارت مادر همیشه برای خودتون داشته باشین. تایم فریم 1 ساعته برای من در واقع تایم فریم مادری هستش که میتونم نقطه های معتبری رو در واقع به دست بیارم ازش و بتونم ناحیه‌های حمایتی و مقاومتی معتبر رو داشته باشم که تو تایم فریم های پایین تر میتونید نقطه ورود داشته باشین و تا زمانی که به اون ناحیه ها رسیده میتونید تیپی برای خودتون داشته باشین و اینکه قبل از ورود به معامله ببینید که به عنوان مثال عرض میکنم زمانی که تو این ناحیه به سل فکر میکنید ببینید از در واقع ناحیه مقاومتی که داریم تا ناحیه مقاومت بعدی چند پیپ ریسک داره و اینکه خب حالا ناحیه حمایتی بعدیش چی هستش. البته در مورد معامله های سل داریم صحبت میکنیم و بعد این حساب کتاب رو داشته باشین که ریسک این معامله چقدره. خب یه 3 تا درجه براش بذارین، درجه ریسک بالا، ریسک متوسط و ریسک پایین و سعی بکنید همیشه به سیف ترین معامله ها وارد بشین و ریسک زیادی رو نپذیرید و حتما اون مدیریت سرمایه رو رعایت بکنید و هیجان زده عمل نکنید. برای خود من یه تجربه شخصی هستش که همه اینا رو تجربه کردم و دوست دارم که منتقل کنم بهتون. یه 2 تا مثال دیگه تو آخر میخوام در مورد کریپتوکارنسی بزنم و اتفاقی که دقیقاً رو چارت همین 2-3 روز اخیر بر اثر حالا توییت هایی که ترامپ زده صحبت و یه هیجانایی که تو مارکت داشتیم میخوام صحبت کنم. خب بیت کوین حرکت ریزشی رو داشت و تقریبا از ناحیه حمایتی که داشت از $92,000 خب یه ریزشی رو تجربه کرده بود که دقیقاً به منطقه حمایتی که حالا منتظرش هستیم تقریبا $77,000 داشتیم نزدیک میشدیم. ولی خب حمایت بایرها در واقع تو بازار اومد تقریبا از قیمت $78,000 تقریبا $78,500 و زمانی که بازار در واقع یه حالت رنجی به خودش گرفته بود، البته تو تایم فریم 1 ساعته هستش، من تو 15 دقیقه که بخوام نگاه بکنم یه اتفاقی رقم خورد. بازار خب یک حالت رنجی رو تجربه میکرد و خیلی ما نمیتونستیم تصمیم درستی بگیریم و حتی خیلی ها به فکر معامله های سل بودن که تا پایین سل داشته باشن، ولی خب با یک توییتی که ترامپ زد در واقع این هیجان رو داشتیم. ولی
زمانی که هیجان‌هایی مثل حالا این همچین شرایط‌های در واقع مشابهی پیش میاد، شما باید به این توجه بکنید که چه ناحیه‌های مقاومتی ما بالا داریم که میتونه قیمت ایست بکنه، یک رنجی رو تجربه بکنه و ریزش بکنه و ریزش‌های منطقی رو میتونستیم از بازار داشته باشیم که هم در مورد بیت کوین هم در مورد اتریوم صادق هستش و میتونستیم ورودهای مطمئن داشته باشیم با توجه به منطق کومویی و ساختارهایی که شکل میگیره و حالا خب ترکیب مواردی که تا الان با هم صحبت کردیم که خب یکی از نقطه ورودهایی که میتونستیم داشته باشیم همین منطقه بود. البته اگه ریسکتون رو میخواستین پایین تر بیارید میتونستید یک ریسکی رو تو اینجا داشته باشین که یک سل به صورت اسکلپی میتونستید معامله داشته باشین. در مورد اتریوم هم همین اتفاق افتاد. خب در واقع دقیقا ما این هیجان رو داشتیم ولی خب توی تایم فریم 4 ساعته ما قبلا یک ناحیه رنجی رو داشتیم تجربه می‌کردیم که خب به هر حال باز هم این اتفاق افتاد و دقیقا این هیجان از کف در واقع ساختار مثلثی که داشتیم برگشت و به این در واقع منطقه کومویی ما برخورد کرد قبل از اینکه حالا تقریبا چیکو اسپن بی رو تست بکنه. ما یک ریزشی رو داشتیم که البته خب توی 4 ساعته ما این ورود رو نداریم ولی تو تایم فریم های پایین تر خب ما این ریزش رو داریم و در واقع این ساختار برگشتی رو با توجه به پولبکی که ما به این ناحیه داریم میتونستیم این سل رو داشته باشیم تا تقریبا همین کفی که برای ما داره. خب اینجا هم یه ناحیه حمایتی واسه ما حساب میشه با توجه به منطق کومویی و آموزش هایی که دادیم و بیشتر از اینم من ریسک نمی کردم اگه میخواستم سل داشته باشم توی معامله از بالا. و همه این اتفاقا داره رقم میخوره و تکرار میشه. یعنی ما با این الگوهایی که تو گذشته برای ما تشکیل شده داریم میایم معامله هایی رو انجام میدیم که بتونیم ازش کسب سود بکنیم. این کلیتی بود از مواردی که صحبت کردیم، چه حالا تو بخش فاندامنتال و تحلیل بنیادی و چه موضوع تکنیکال که سعی کردیم 2 تا استراتژی رو که برای خودم شخصی سازی شده رو بهتون ارائه بدم. البته ما تو کانال یوتیوبمون یه پلیلیست دیگه ای رو هم داریم که در مورد یک نوع استراتژی دیگه داریم صحبت میکنیم که همکارم ضبطش رو انجام دادن و این دوره مقدماتی بود که سعی کردیم مطالب رو خیلی خلاصه و مختصر و مفید بهتون ارائه بدیم و در واقع منتظر دوره بعدی که یکم تخصصی تر خواهد بود باشین حتما. امیدوارم که تا اینجا نهایت استفاده رو کرده باشین. هر سوالی که داشتین میتونین از ما بپرسین توی کامنت ها و امیدوارم که موفق و پرسود باشید و جمله خیلی مهم و همیشگی که دارم سعی بکنیم تو بازارهای مالی هر فعالیتی که انجام میدیم بازنده ها و برنده های خوبی باشیم. کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید که ویدیوهای بیشتری به دستتون برسه. امیدوارم موفق و پرسود باشید.